سلام دوستای عزیز مهربانم، امیدوار هستم جور و صحتمند و سر حال باشین. امروز برای شما عزیزان طرز تهیه لازانیا رو مد نظر گرفتیم که لازانیا در 3 مرحله آماده میشه. مرحله اول آماده کردن سس قیمه است، مرحله دوم آماده کردن سس سفید و مرحله سوم آماده کردن تمام موادها در قالب میشه. حال در ادامه میبینیم که چطور میتونیم یک لازانیا آسان و خوشمزه آماده کنیم. عزیزانی که ویدیوهای ما تماشا میکنید لطف کرده کانال ما سابسکرایب کرده ویدیوی ما لایک و شیر کنید. یک عدد پیاز ریزه شده را با 2 دندان سیر در دیگ اضافه کرده چند دقیقه تفت میدهیم. بعد از آن مقدار 4 قاشق غذاخوری روغن زیتون اضافه میکنیم. باز هم کمی تفت میدهیم تا که رنگ پیاز به رنگ عسلی شود. وقتی پیاز رنگ طلایی شد 500 گرم گوشت قیمه را اضافه کرده با پیاز مخلوط میکنیم تا که گوشت قیمه ما با پیاز خوب مخلوط شود. یک قاشق چای خوردی نمک، 1 قاشق چای خوردی مرچ سیاه، 1 قاشق چای خوردی زردچوبه، 1 قاشق چای خوردی جعفری خشک و 1 قاشق چای خوردی ریحان خشک اضافه میکنیم و موادها را با هم دیگر مخلوط میکنیم که تا تمام مصالحه ها با مواد ما خوب مخلوط شود. یک قوطی روب رقیق که 100 گرم می باشد اضافه کرده با هم دیگر مخلوط میکنیم. مقدار 1 گلاس آب گرم اضافه کرده یک بار دیگر موادها را به هم میزنیم. سر دیگ را بسته به مدت 20 دقیقه در حرارت متوسط میگذاریم. حال در دیگ دیگر مقدار 50 گرم مسکه اضافه کرده میگذاریم تا مسکه آب شود. بعد 2 قاشق غذاخوری آرد اضافه میکنیم. آرد را به هم میزنیم تا که رنگش تغییر کند. وقتی رنگ آرد تغییر کرد مقدار 1 لیتر شیر را کم کم اضافه کرده شور میدهیم. یک قاشق چای خوردی نمک، 1 قاشق چای خوردی مرچ سیاه اضافه کرده مخلوط میکنیم. میگذاریم به مدت 20 دقیقه در حرارت متوسط تا که سس ما غلیظ شود. تمام موادهای ما آماده است. سس سفید، سس گوشت قیمه، ورقه های لازانیا، پنیر پیتزا، پنیر موزارلا، گشنیز تازه. قالب را با آلومینیوم فویل میپوشانیم. در داش به مدت 30 دقیقه و درجه 250 سلسیوس میگذاریم. بعد از 30 دقیقه آلومینیوم فویل را دور کرده دوباره به مدت 10 دقیقه و درجه 250 سلسیوس میگذاریم.